بدا الجرح عميقا به أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العمدة في هذا الكتاب أنهم يقولون هذه هذا الكتاب وجادة، يعني وجد الروايات والكتب المعتبرة عادة واحد عن واحد، إما يسمع منه أو يأخذ كتابه فيقول صاحب الكتاب لهذا الشخص المكتوب في هذا الكتاب رواياتي أنا، يدا بيد يأخذ أو يسمع بأذنه من لسانه هذا ثقة هذا ثقة. أما إذا مئات السنوات هذا كتاب اسمه كان موجود أما ماكو واحد مباشرة يروي هذا الكتاب عن واحد آخر وهما ثقتان، وبعدين وجد في الكتاب مكتوب عليه قرب الإسناد وهذه الروايات، يقولون ما ندري هاي زيادة صاير به نقيصة صاير إحراز ماكو. نعم في كثير من روايات قرب الإسناد كثير من الروايات مطابقة مع الروايات المعتبرة، فتكون من هذه الجهة من هذه المطابقة معتبرة، أما مجرد الوجادة يعني حتى ابن أبي عمير إذا احنا وجدنا ورقة مكتوب عليها أنها هذه كتابة ابن أبي عمير هاي وجادة، إذا كانت مو معتبرة مرسلات ابن أبي عمير يعني الطريق إلى ابن أبي عمير ثقة عن ثقة، شخص معتبر عن معتبر إلى ابن أبي عمير، يود ابن أبي عمير لأنه سجن وضاعت كتبه فبعد ذلك ما كان محفوظا عنده نقل يقولون هذه معتبرة، أما إلى ابن أبي عمير إذا الطريق فد واحد منه مو معتبر هذا ما يعتبر، لأن لازم إلى ابن أبي عمير يكون الطريق معتبر. شوفوا الميزان إما أمارة معتبرة وغير معارضة، إذا أمارتان كل واحد كانت معتبرة ولكن تعارضت هذا يقول هذا الوقت هذا يقول هذا الوقت تتساقطان. نحن عندنا بالنسبة إلى أذان الفجر استصحاب الليل إلى أن إما يطمئن الإنسان شخصيا بطلوع الفجر أو طريق معتبر غير معارض يقول الآن وقت الفجر، أما إذا الطرق اللي معتبرة تعارضت تتساقط فلازم الإنسان يستصحب الليل حتى يطمئن إلى طلوع الفجر إذا اختلاف صار. ليش لازم يصبرون آخر شخص يعني الأمارة الأخيرة هي تكون معتبرة لأن قبلها استصحاب أكو ماكو أمارة معتبرة، لأن لا استصحاب أكو هذا قبل الاحتياط، الاستصحاب معتمد على يقين سابق، الاحتياط معتمد على مجرد الشك،
لا تنقبض. أدري، أما الشك شك مسبوق بيقين بالليل. يعني هذا يقول ساعة 4، هذا يقول 4:15، هذا يقول 4:30. إلى 4 خلي الأكيد، من 4 فما بعد إلى 4:15، ولو أمارة تقول طلوع الفجر، أما هذه الأمارة معارضة بالأمارة الأخرى اللي تقول ما طلع، ما يطلع الفجر إلا 4:15، وذيك تقول 4:30، فلازم من 4:30 ياخذ إذا ما حصل اطمئنان. لا، حتى إذا يلزم المشقة والحرج يعني ليس إلا ذاك الوقت، بما إذا أذان الفجر واقعا إذا كان 4:30 شنو كان يسوي؟ يعني بالنتيجة الأمارة المعتبرة إذا تعارضت مع أمارة أخرى معتبرة تتساقط. أما عندما صار 4:30 مثلا يقين يصير بحصول الفجر، يعني الأمارات متفقة على أنه الآن بعد مو ليل، تعارض ماكو، التعارض من 4 إلى 4:15، من 4:15 إلى 4:30 مثلا. أي يتقي ما على مو مسلم، ليش بعض قالوا اختيار في تقييم مال اليتيم، فدي واحد قال هذه الأرض أهل خبرة إذا تعارضت في، لا في أهل الخبرة في غير مسألة التقليد لا يشترط تحري الأعلم، أما إذا تعارضت حكم التعارض لها، إما يرجع إلى قاعدة العدل والإنصاف أو القرعة ظاهرا، يعني مطلقة التعارض يوجب التساقط، لأن تكاذب يصير، هذا يكذب ذاك، ذاك يكذب هذا، يعني المضمون يكذب، مو لازم تكذيب لفظي يكون. این چیزی که اول گفتید، یعنی گفتید عذاب جهنم نمیشه، اما وارد جهنم نمیشه، عذاب نشه. امام حسین علیه السلام روایت داره وارد جهنم میشن، بعضی رو میگرن میکشن بیرون، عذاب نمیشه. ببینید همونی که اول فرمودید درسته، مؤمن خوب عذاب جهنم نمیبینه، عذاب جای دیگه هم نمیبینه. پله پله نه پله، مگه مهانتی که آدم تو دنیا میاد تو بره این همه بلام سرش میاد؟ نه، یه چیز پله، یه پله از توی آتش هم رد میشه. صراط و این منکم الا وارده ها، این منکم الواب داره یا نداره، علا کلن وارده های پل. بله بله، حالا برفرض وارده ها یعنی داخل بشه، که بعضی ظاهر بعضی روایات هم هست، عذاب نمیشه. اگر ما روایت می عرض کردم نداریم که امام حسین میرن تو جهنم پلنگ، این آدم پلنگ تو آدم رو در میارن. خب نه، جمع ادله که بکنیم به نتیجه قرآن کریم مکرر عرض کردم یه اسلوب خاص داره، اسلوب خاص داره، وقت روایت انما یعرف القرآن من خطب به، وقت ائمه علیهم السلام این روایت بود خونده، ائمه علیهم السلام این کم و زیادا، این اجمالها اینا رو بیان میکنن. وقت طبق بیان ائمه شخص مؤمن، مؤمنی که مشکل نداره تو دنیا، نه اینکه مؤمنی که فقط عقیدش درسته اما گناه کرده، ظلم کرده، چی کرده
اون مؤمنی که کامله و درسته اون عذاب جهنم نمیبینه، عذاب قبر هم نمیبینه. با ملاحظه روایات که روایات بیان میکنه تفسیر قرآن را، نه ترافی نداره بدون اون. بله گلتون لغفران ذنوبه، يعني المؤمن اللي عنده ذنوب. جناب الشيخ يقول المؤمن الكامل اللي ما عنده ذنوب. وأما بالنسبة إلى ما تتفضلون، أكو رواية وأكو رواية أن هناك بعض المؤمنين، بعض الناس لا تصفية ما يصير معهم إلا بعد دخولهم نار جهنم، هناك يصير التصفية. تصفية بالدنيا ما تصير، بالبرزخ ما تصير، بروايات أكو خاصة على حسب ما جاءوا اختيارا في الدنيا من المظالم للعباد، حتى حقوق الله. بس الله سبحانه وتعالى غفار، ربما يغفر، أما الناس إذا ما غفروا ولا يغفر له حتى يغفر له صاحبه. إيه حقوق الناس؟ ليش أكو رواية خاصة لا يصفرون إلا بعد دخول النار، وكذا يبغون في النار. یا الله، بله همون رای که داره هم فیها خالدون، هر کی هست، حالا کمن یا زیاده، بهشت هم داره هم فیها خالدون. برای مصادیق اون افرادیست که لهم الخلود. قرآن فرموده هم کیان اینا، حالا زیادن یا کم، هر قدر. وإذا لم ولا يغفر له حتى يغفر له صاحبه. بعضهم إيه النفوس الطيبة إيه، أما بعض النفوس مو هو طيب. ولا يغفر له حتى يغفر له صاحبه. این تو آروه این مسئله هست، چهار صورت داره، گاهی یقین داره یا احتمال داره به ضرر و ضرر نیست، گاهی میدونه ضرر نیست اما تقیه میکنه و بعد معلومه که واقعا ضرر بوده. خلاصه چهار صورت داره. من اونجای آروه حاشیه که محل خلاف متعددم اقوال هست درش، به نظر من تمامش صحیحه، تماما صحیحه. فقط اونی که یقین داشته که ضرر نیست، یعنی یقین داشته روزه براش ضرر نداره، مع ذلك یقین داشته روزه براش ضرر نداره و مع ذلك روزه نگرفته، یقین داشته روزه خوب اصلا وسش، مع ذلك عصیانا روزه نگرفته، بعد معلوم شده که نه راستی روزه ضرر داشته براش. این تجری کرده. تجری استحقاق عقلی عقاب داره، اما دلیلی بر وجود عقاب نیست، براش وجود عقاب بر فعل. این آدم یه خبث سریره داره، یعنی ضمیرش خبیثه، که با اینکه میدونه روزه براش ضرر نداره، مع ذلك روزه میخوره، اما بعد معلوم میشه که نه راستی ضرر داشته براش، یعنی خوردن جایز بوده. این اسمش تجریه. اگر نه در تمام اینا اونی که روزه گرفته یا وضو گرفته صحیحه. هر دو
چون وجود ضرر که لا ضرر میگه، اگه وجود ضرر واقعی باشه، اعتقاد به ضررم اون احتمال و ضرر، اون احتمال و ضرر، حتی اگه یقینم نباشه خود احتمال و ضرر، اینو فقها ها دارن توی لا ضررم من قدری آوردم یه خورده مفصل تر که احتمال ضرر اندلا خلا ضررون، یعنی اقدام با احتمال ضرر یک نوع ضرره، گذشته از این که دفع ضرر محتمل خودش واجبه، واجب یعنی ثابت، یه جاهای جایزه یه جاهای واجب. معلوم، چون هر کسی حسب برداشت خودشه دیگه، هر کسی حسب برداشت خودش مکلفه. نه ببینید، یک کسی یک شربت خورد، یقین داشت این نجسه و مع ذلك خورد، محل نداشت و واقعا نجس نبود، این خوردن میشه حرام یا این آدم آدم بده که اعتنا نمی کنه؟ لذا فقها ها میگن قبح فاعلی و قبح فعلی، این خوردن شربت که قبح نداره، اما این فاعل آدم قبیحیه. اما مخالفت نبوده. نه بله، عقل میگه چون میدونی، عقل میگه به خاطر اینکه عقل در احتیاط هم الزام میکنه، اما واجب نیست احتیاط، در جایی که شبه بدویه باشه. کل ما حکم به العقل، یه آیه و روایت که نداره، فقها برداشت کردن درست هم هست که اگر حکم عقل در سلسله علل احکام شرعیه بود، یعنی یک حکم شرعی ما داریم، یه چیزی علت این حکم شرعی بود، عقل حکم میکرد که به این علت موجوده، وقت چون به دلیل شرع ثابت شده علت، علیت، و حکم شرع معلولش میشه از اون جهته. اگر نه همه جا کل محکمه به العقل حکم شرع نیست، اگر نه قرآن کریم فرموده اقم الصلاة لدلوک الشمس، عقل میگه مولات داره امر میکنه نماز بخون، پاشو نماز بخون، عقل میگه یا نه؟ اما حکم شرع تابع این حکم عقل نیست، اینجا حکم عقل تابع حکم شرع شده. حکم عرض کردم کل ما حکم به العقل، اگه در سلسله علل احکام شرعیه، این کلمه علل احکام شرعیه رو اگه دقت آدم بکنه، یعنی یه حکم شرعی ثابته و ثابت از شرع که علت این حکم چیه، وقت اگه عقل کشف کرد که این علت در فلان جا موجوده، یعنی علت تامه، وقت حکم شرع میشه معلولش، معلول علت شرعی، اشکال نداره، قبول قبول، عیبی نداره. ضرر شرعا واجب برای شیخ و شیخه که روزه گرفتن واجب نیست، جهت اینکه اینقدر پیر شدن که حکم مریض رو دارن و افتاده هستن و دفع ضرر برایشون واجبه، اما روزه اگر بگیرن شرع روزه اونها رو امضا میکنه که صحیح عملشون، باطل نیست. وقتی مخالفت می کنم، دفع ضرر می کنم، این منافات داره با صحت روزه. این رو شما اگه مراجعه به رساله های عملیه بفرمایید، یکی هم عروت الوثقا که العروت الوثقا که بزرگان حاشیه برش دارن، هر شیخ و شیخه رو تقسیم کردن، گفتن اون شیخ و شیخه‌ای که روزه براشون یه ضرر بالغ داره، اون حرامه براشون روزه گرفتن،
اما اگر ضرر داره و ضرر بالغ نیست جایزه براشون روزه گرفتن و به دلیل شرع، نه روایات شرع، شارعت تسهیل کرده بر شیخ و شیخه که حتی اگه ضرر بالغ نباشه حق دارن بخورن. نه نه جایزه. میدونم، اما شارع ضرر اگه بالغ نباشه نسبت به شیخ و شیخه تسهیل کرده. وقتی حالا هم خلاف هست در این که قضا برشون هست یا قضا برشون نیست، تابع همین که ضرر چقدر باشه. شیخ و شیخه چون نص داره ملاکش تنها ضرر نیست. كل مكلف هو احتماله. الفقهاء يقولون الى الطبيب قال للشخص الصوم يضرك ولكنه لا يعتقد بكلام الطبيب، يعني لا يحتمل الضرر، هذا يجب عليه الصوم. وبالعكس الى الطبيب قال للمريض انت ما يخالف هذا المرض اللي عندك، ما لا يضره الصوم، تصوم، تقدر تصوم، مع ذلك هو يحتمل الضرر، يعني يحتمل أن الطبيب مشتبه، هذا يجوز له الإفطار أو يجب عليه الإفطار في قسمين. الملاك في لكل حكم تشخيص موضوعي بيد المكلف نفسه، إلا إذا كان الموضوع من الموضوعات المستنبطة اللي يوكل أمره إلى الحاكم الشرعي. خو ما كان يحتمل الضرر. لا ما يحتمل. شوفوا وجود الضرر واقعا واحتماله أمران. قد يكون الإنسان ما يحتمل الضرر أما يخطئ مخطئ. أما إذا احتمل الضرر يجوز له الصوم. ها؟ إذا ما يعتقد أن الطبيب مصيب لا يعمل بقول الطبيب. ببینید این فقه ها دارن در کتاب صوم ذکر میکنن به این مناسبت، در حج هم گاهی ذکر کرده. تأذی یه مطلبه، ایزا یه مطلبه. پسره میخواد فلان دختره رو بگیره، مادرش اذیت میشه میگه نگیر. اطاعت پدر و مادر که واجب نیست. قرآن نفرموده اطعنی ولی والدیک، قرآن فرموده انشکر لی ولی والدیک. اما اطاعت مال خدا و پیغمبر و ائمه است علیهم الصلاة والسلام. اطیع الله و اطیع رسول و اولی الامر و الوالدین. نسبت به والدین ایذاء، یعنی یک کاری بکنه که یا این کار اذیت عرفن یا به قصد اذیت مادر میکنه، این دوتا حرومه. اما اگر نه، این پسره میخواد این دختره رو بگیره، میخواد پسره امروز سفر بره به خاطر تجارتش، مادره میگه نرو، اطاعت که مادر که واجب نیست، مادره اذیت میشه، خوابش هم خراب میشه، گریهش هم میگیره، اما نه این میخواد مادر را اذیت کنه با این کار، و این کار عرفاً ایزاء مادر نیست، این از محرمات نیست، دلیل نداریم که حرام. بله کار بدیه، میگن پسر متوکل متوکل رو کشت. کار خوب کرد یا بد؟ کار خوب کرد، عمرش هم کوتاه شد، منافات نداره، یه آثار وضعیه‌ای داره، اما مسئله حکم تکلیفی
که چی واجبه چی حرام دلیل میخواد. ان الحکم الا لله، باید از خدای عز و جل رسیده باشه. البته محل خلاف مسئله، بعضی ها گفتن اگه پدر و مادرتون روایاتش مختلفه، اگه خواستید مفصلش رو ببینید تو کتاب صوم و کتاب حج متعرض هستن. نباید نگفتن، گفتن اثر وضعی داره، اگه واجب القتله که بایده، نباید نی، نه اثر وضعی سر جای خودشه، اما مسئله تکلیفه، مسئله الزامه. اطاعت پدر و مادر واجب شرعی نیست. ایزاء پدر و مادر که این دو مصداق را داره، یا به قصد این میکنه چون مادر میگه این دختر رو نگیر، میخواد مادرش رو اذیت کنه، عمدن این دختر رو میگیره، این حرومه. یا اینکه یه جوری باشه که عرفاً ایزاء پدر و مادر باشه، اگر میخواد این دختر رو بگیره، نمیخواد پدر و مادرش اذیت بشن، ناراحت هم هست که پدر و مادرش اذیت میشن، حالا کار حرومی میکنه این دختر رو بگیره؟ نه. البته عرض کنم محل خلافه، بعضی فقها گفتن اگر به مصلحت فرزند پدر و مادر یه امری میکنن یا به مصلحت خودشون، بعضی تفصیل گذاشتن که به نظر من این تفصیل لازم نیست، یعنی جماعتی برداشتشون، من هم همینه. بعضی فرمودن پدره یا مادره به پسرش میگه این دختر رو نگیر، به مصلحت تو نیست. یه وقت پدر یا مادر میگه این دختر رو نگیر، با من نمیسازه. بعضی فرق گوشتم اینه، گفته یکی جایزه یکی جایز نیست. اما ظاهرا اطاعت فقط مال خدای عز و جل، پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، ائمه اطهار و حضرت زهرا هم صلوات الله علیها هم که ام یازده امام اطهار هستن. کار حرومه؟ خب حروم که حرومه خودش. آها، آخ چی میشه؟ آها، عرض کردم محل خلافه. به چه دلیل واجبه؟ اگه پدر به پسرش گفت من الزام میکنم بر تو که نماز جماعت بیری، واجب میشه نماز جماعت؟ نه. اطاعت پدر ما دلیل نداریم که اطاعت واجبه، حتی در امر که واجبه که خودش واجبه تأکید میشه. مثل اینکه پدر میگه پاشو نماز ظهر تو بخون، پسر نماز ظهر نمیخونه دور است، این تأکیده نه اینکه واجبه. اگر الزام پدر که الزام نمیاره، مثل اینکه اگه نذر کرد نماز ظهر بخونه. همین محل تام نی، همه هم قبول ندارن این را. صله، ببینید صله، نه اجازه بدید، مشهور بین فقها اینه، بلکه شهرت عظیمه، 190 فقها از شیخ مفید بگیرید تا امروز میگن قطع رحم حرامه، صله رحم واجب نی، مستحبه. اگه یه صلیه که اگه نکنید قطع رحمه، از اون جهت واجبه چون خلافش حرامه. اما صله رحم نادر از فقها، من اگه الان یه دونه فقیه فقط تو ذهنم در زمان خودمون، خدا رحمتش کنه، این قائل بود که صله رحم واجبه، اگه من تو زمان خودمون سراغ ندارم فقیه، نادر قائل شدن صله رحم مستحبه. اگر ترک صله قطع عرفاً قطع رحم باشه، یعنی قهر حساب بشه، از اون جهت واجبه چون حرام این ترک. اگر نه صله رحم از مستحبات باید نره، نه اگر چون مستحبه، نه اصلا مسلماً جایز نیست، نباید قطع رحم بکنه، حرف مادر رو نباید بشنوه.
عرض کردم ایزا دو تا مصداق داره، تعذیبشه بفرمایید یعنی اذیت میشه، دو تا مطلبه. یه وقت مادر یا پدر اذیت میشن از این، یه وقت پسر داره اذیت میکنه. اونی که حرامه اذیت کردن فرزنده پدر و مادر، اما نه تعذی. تعذی مطلقا حرام نیست. بله آثار شوم داره، آثار بد داره، مادر که اذیت بشه یه بلاهایی ممکنه سر فرزند بیاد، تو دنیا تو آخرت مقاماتش کم بشه، اما جز محرمات نیست. بواسطت ای من خشک بگی المغنی هم اود المغنی من امواله انطلاق اذا یعلم. شوفو المغنی اذا احتمال اكو بان هذا المال اللي المغنی اعطى لذلك المحول اليه هذا المال مو من الحرام، هذا الاحتمال يكفي أصل الصحة. عمل غناء، أما هل كل أموالي حرام؟ هم تم تجي للمغني هدية، هم يبيع ويشتري بالمال الحلال أحيانا. إذا علم أكو بأن هذا المال حرام لا ما يجوز يعني من مال الغناء. وأما مع احتماله أو الظن بأنه حرام لأنه مغني ما يخالف. الفقهاء يقولون إذا فد واحد لص معروف انطالكم هدية أو عزمكم على غدا وما تدرون أنتو هذا المال أو هاي الغدا من المال المسروق، إذا ما تدرون هذا يكفي. أصل الصحة يجري في كل مكان إلا إذا حصل علم تفصيلي أو علم إجمالي بأنه في الأفراد المحصورة علم إجمالي، يعني تعلمون بأنه إما هذا حرام أو ذاك وكلاهما تحت قدرتك. أما أنتم تعلمون يو هذا المال اللي أنطاكم حرام يو بقية أمواله اللي عنده كل شيء فيه حلال وحرام وهو لك حلال. لا ما يحتاج، يعني اليد الشارع سهل الأمور بواسطة اليد بواسطة السوق. ببینید دفع ضرر محتمل مطلقا واجب نیست، ضرر قطعی خفیف واجبه. پرخوری ضرر نداره مطمئن. یه فقیه پیدا میگید بگید پرخوری حرومه، مکروهه، کار بدی. شب نخواب آدم ضرر نداره؟ ضرر نداره؟ نه یارید موضوع دراز مدت شب نخوابیدن دراز مدت ضرر داره، اما حروم نی مکروهه. یه چیزای مکروهات شارع خودش هر ضرری را، ضرر خفیف را حرام نکرده. الناس مسلطون علی اموالهم. عصبانی شدن ضرر نداره؟ دراز مدت موجب امراض میشه، واسه آدم تلف میشه. اما یکی از محرمات عصبانی شدن کی میگه؟ نه ببینید ما یک قاعده داریم که تسالم فقها برش هست، الناس مسلطون علی انفسهم. هر کسی نسبت به تصرفات خودش، نگاه کردنش، خوردنش، رفتنش، اومدنش، دادنش، گرفتنش، اینا همه چیز برای خودش جایزه، مگر چیزی که شارع حرام کرده اون جایز نیست. وقت شارع کجا تحمل ضرر را حرام کرده؟ در سه جا. فقها ها خیلی ها میگن در دو جا، من یه سیوم هم اضافه میکنم حسب برداشت خودم. یکی
انسان حق نداره، مسلط بر خودش نیست که خودشو بکشه، خودکشی جایز نیست. ولا تقتلوا انفسکم، این دلیل داره. دویومش اینه انسان یک کاری بکنه که یک عضو از اعضاء بدنش یا یک نیرو از نیروهای بدنش به کلی از بین بره، انگشت خودشو قطع کنه، نه به خاطر عمله که لازم عمل کنه اگر بدتر میشه، نه یه آدمی همجور اختیارا انگشت خودشو قطع کنه، این جایز نیست، حرامه. یا این خانمهایی که کاری میکنن که بارداریشون از بارداری ساقط میشه، نه موقت ها، یعنی این نیرو به کلی از بین میره، از محرمات. انسان کاری کنه نیروی چشش از بین بره، مثلا این از محرمات که دید بره از بین، نه، یا مردم همین کارو بکنه، یک قوه از قوا از بین به کلی بره، نه موقت، نه اینکه کاری کنه چشمش ضعیف بشه، یعنی بده، این حرام نیست. این دو تا دلیل دویم هم اجماعه، ظاهرا مسلمه. سیومش اینه آدم خودش را معرض کنه واسه امراض خطیره، یعنی یک کاری بکنه عمدن که قند بگیره، یک کاری بکنه قند شدید، نه قندی که 50 سال باش زندگی میکنه، یک کاری بکنه که سرطان بگیره، یعنی یک امراض خطیره، اونم نه سرطانی که 50 سال باش میتونه زندگی کنه. تعریض النفس للامراض الخطیره که موجب مرگ نه دراز مدت میشه، اون خیلی چیزا موجب مرگ دراز مدت میشه، عصبانی شدن موجب مرگ دراز مدت میشه، نمیدونم کمخوابی موجب مرگ دراز مدت میشه، خیلی چیزا، پرخوری موجب مرگ دراز مدت میشه، اینا مکروهاته. اما اگر موجب مرگ کوتاه مدت میشه اینم جایز نیست. اگر همه چیزای دیگه جایزه، مگر اون چیزی که شارع گفته حرامه، خمر حرامه، دروغ گفتن حرامه، نگاه کردن به نامحرم حرامه برای زن و مرد، اونایی که شارع گفته حرام، اگر نه در عمومات الناس مسلطون علی انفسهم، نه نه ارتکاز متشرع است. اصلا سیوم و بعضی ها نگفتن اسمشو نیوردن. عیبی نداره، اما مستعد دلیل داره. الناس مسلطون علی انفسهم، چرا نگیره؟ به دلیل اگه ما نداشتیم لا تقتلوا انفسکم چرا نگیره؟ اگه نداشتیم اجماع بر این که اطلاف قوه یا یک عضو جایز نیست چرا نگیره؟ میگیره. الناس مسلطون، ببینید الناس مسلطون از کجا در اومده؟ از آیه شریفه النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم. اونجا مسلمه، ببینید اونجا رو قبول داریم، اما اینجا معلوم نیست، یعنی یک گفت عهدته علی مدعیه، معلوم نیست. حالا اگر چاقو بزنه دستش ضعف بکنه که عمدن خون و چیزا بیاد، اما اون سه مورد نباشه چطور؟ کی میگه حرامه؟ یکی لا ضرر فقها فرمودن، این مشهور فقها، فقط من یه دونه از فقها دیدم اینی که شما میگید گفته حرامه، مرحوم نراقی پسر صاحب مستند، ایشون گفته، اما نه قبل ایشون بعد ایشون من یادم نیست، شاید باشه. آدم بی خودی دست خودشو خراش بزنه خون بیاد، بی هیچ فایده ای داشته باشه، ضرر هم واسش داره، اما نه ضرری که کشته میشه یا یه نیروی تلف میشه. اینا ما دلیل نداریم غیر لا ضرر ظهورش اینه، لا ضرر فی الاسلام، یعنی واجبات و محرماتی که اسلام فرموده اگه ضرری شد اونجا رو نفرموده، نه اینکه خودت به خودت ضرر نزنی، این از مکروهاته. میگم ده ها مکروهات هست که مضر برای انسان، اما از محرمات نی، مکروه. لا
لا تقتلوا أنفسكم، لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. نه نمیگیره، تخصیصش به ده ها اموری که دراز مدت مرگ میاره و شارع گفته مکروهه. پرخوری دراز مدت مرگ نمیاره. کی؟ شما از کجا میگید آخه؟ باید دلیل شرع. لا تلقو یعنی کوتاه مدت، نه یعنی دراز مدت. چی؟ نه لا تقتلو نمیگن، یعنی این آدمی که پرخوری میکنه به جایی که بعد سر 80 سالگی میمیره، سر 70 سالگی میمیره، این نمیگن که تعریض رسم القتل کرده، اصلا مصداقش نیست. یه فقیه پیدا کنید و بگید اگه پیدا کردید ممنونتون میشه. و صلی الله علی محمد و آله. العدل بقلبه وبدا الجرح عميقا به